بالاخره بعد 10 سال وقت شده که به ردپشن یک تو پیشش سر بزنیم. YouTube is just a fucking toy, don't ban me for that. اوه سیگارو چه لاتی روشن کرد، تو صورتش روشن کرد. میشه اولت بدم سیگارت بیفته از دستت؟ اوف کردش با تو فشن the fuck روح در اینجا رو کیه؟ یعنی چی؟ خب چرا؟ دوئل باید کنیم؟ اوکی بابا آهنگو اوکی here we go راکستار گیمز. و بالاخره بعد نمیدونم کی برای کنسول ها این آمد دقیق، ولی فکر کنم بالای 10 سالی بشه که ما منتظر این بازی ما پیسی گیمرها و برو ببینیم چه خبره. به شدت منتظرم. بچه من رددیک تا به حال پلی ندادم، استوری کلیشو میدونم ولی اینکه جزئیاتش قراره چی باشه و اینا رو نمیدونم. من همه رو قبول دارم، نخونده ولمون کن. این دیگه جدیدن چه مدلی باید همه رو بیاری پایین بعد بذاره اکسپت کنی. اکسپت ان کانت بابا ولم کن دیگه. خب این هم از این. قبل اینکه بریم سراغ گیم اول بریم ستینگ و اینا و ببینیم اونجا چه خبره. اینا رو هم همه رو تو ته ببریم بالا. فکر کنم این دیتیلاشو ایناست. اوکی here we go play. ما رو نورمال میریم. میخوایم چون یه داستان داشته باشیم. اونم که DLCش بودش. نه چرا یه نیو گیم بساز دیگه. This game باش. خب saving content please don't turn off your system. نه میخوام من سیستم آف کنم، راه نداره چیه. اوکی شروع شد فاینالی بعد بالای 10 سال. بریم ببینیم ردپشن یک چطوره. امیدوارم صدای من خیلی کم نمیشه، نسبت بازی رو چک میکنم. گرافیکش خیلی خوبه برای یه بازی 8.5 گیگی، خیلی گرافیکش خوبه. من دارم میبینم چند برابر شد رددیک رو. جان مارسون رو مشاهده میکنیم. ای پشمان ماشین که نداریم تو رددیک اینو میدونم، ولی فکر کنم تازه داره ماشین میاد تو شهر که همین اونهای اول. این دوتا معمولی حواست باشه آقا. روزنامه فروشه دیگه. آهنگو جان مارسون قد کشیده تو رددیک. راکستار گیمز پرزنت. اوکی رددیک 120 گیگ بود، رددیک 80 گیگ. فرقو ببین دیگه. چقدر جان مارسون تو رددیک شکسته شده. تو رددیک بنده خدا خیلی فیسش بهتر. بلک واتره، همون جایی که تو رددیکشن دو نمیتونستیم بریم و به گا داده بودیم. لالن چرا حرف نمیزنه؟ آهنگش هم قشنگه، نمیخوام وسطش نیستم بزن. ساعت هم 10 صبح هستش. 2 ساعت لبم دادیم لاتی. دستکش بسته من دست کرده. ببین اسکی رفته. Well, I for one am grateful, Mrs. Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land. I could not agree with دمشون گرم که بالاخره تو این محیط وحشیگرانه تمدن آوردن. فکر کنم همین کارگاه ها رو اینا رو داره میگه. My dear, my daddy settled this land and I know he'll be looking down on us, pleased at how we helped the natives. Yes, they میگه کنم بابای من از اون دنیا داره تماشا میکنه که ما بالاخره به اینو کمک کردیم و لنده اوکی شده. زیرنویس نداره خیلی من آن کردم زیرنویس از دیسپلی هم چرا نشون نمیده. lost their land, but they've gained access to heaven. یاره سرزمین از دست دادم ولی راهشون رو به بهش پیدا کردن. چی گفت پدر؟ شما میگی که اون آدمای بیگناه که کشته شدن باید برن جهنم؟ نمیدونم دقیقا همچین چیزی. ولی خیلی is that there is a great deal of difference between an innocent
and a savage. چیزی که من دارم میخوام بهت بگم جنی جان اینه که بین بیگناهی و خشونت یه فرقی هست. باز نویسندش خیلی بهتر میتونست. هیچ وقت اینطوری بهش نگاه نکرده بودم. But they're happier now. کلا مردمی هایی که فکر کنم مخالف گروه های مثل مهندی و بهش ساخته که با هم کنیم خیلی بهتر میکنم. Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly. No, only جوار گفتش که حالا این که فقط مبحث ماشین و اینا نیستش، من شنیدم حتی به زودی میتونیم پروازم بکنیم و مثل اینکه پدره داره رد میکنه. فقط چرا جان مورسون این تیکه اون کلش نیستش این زنی؟ angels can fly, Jenny. نه فقط فرشته ها میتونن پرواز کنن جنی جان. People can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly. نه تو نشدی یه یارو هستش بیرون اینجا میتونه یه ماشینی حتی بیاری که پرواز کنه. I hardly think so, Jenny. سختی فکر کنم این چیزی که بشه جنی. Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state. Nate Johns. Yes. His family is nothing but hillbilly trash that چقدر تیزه گونه زنه سمت راستش رو ببینید احساس کنم باش برخورد کنی میبره. نمیدونم گفت جان میخواد اینجا رو نجات بده و همچین چیزی. نمیدونم جان منظورش ماییم یا کسی دیگه ایه. came here after the war. اینجا I آمده don't بعد want to جنگ. be judgmental, but من this نمیخوام state should not be قضاوتگر ruled باشم. by such a disgusting family. بعدی لازم نیستش این لنده خفن توسط یه خانواده کس و شر مدیریت چه همچین چیزی. خانواده family چندش without یه خانواده بدون Apparently, قبیله. the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics. Mrs. توی Bush, سیاست هم رفیق دینا مثل این که money isn't everything. There are many پول things همه that چی money نیستش. cannot buy. خیلی It چیزا seems هستش that که پول money نمیشه can بخره. buy voters, پول though. بخریشون. چقدر کسچه میگه تو بریستونید ما رو به شهر یا حالا دیالوگی به تو اپیسی ردمپشن What you دمه must چند. remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And چونه the این word دخترم and چیزه بگیره civilization, میبره. they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have. The chance to فرصتیه live که among داریم. people who are decent and فرصتی who do که not kill each هیچ other. وقت بین مردم نبود. And who let you مردم که worship همدیگه رو in نمی‌کشتن. و ما باید بپرستیم It's so چیزو confusing, Father. صلح. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing. Yes, گفتش نمیتونم از اوقات فرق دوست داشتن و متنفر بودن رو بفهمم. انگار یه چیزن خیلی دارن دیگه دیالوگا یه چیزی میگن. Jenny, it is فلسفی confusing. میگن. But you only آره have to گیج ask کننده است ولی فقط بعد از من بپرسی. Well, آخرش here we وایسا are, قطار. Mrs. Bush. Armadillo. خب اینم از آقای همین بوش آرمیدلو اینا. خب این چه خبره؟ سرم درد گرفت اینقدر پسشه گفتن تو این قطاره. یخ میام کرده جان اینجوری Go to the salon. وایستا این دقیقه ببینم من مگه اینو آن نکرده بودم به درد نخور. دیسپلی کجاست؟ دیسپلی سابتایت چرا آفه آن کرده بودیم. اوکی بذار این دقیقه ببینم صدای بازی درسته. یه ذره منظرم صدای بازی زیاد بود کمش کردم و ببخشید تصویرم زرد شده بود. نمیدونم چه مرگی اوبیستره یهو زرد میکنه تصویر رو. امیدوارم الان درست شده باشه. لامپ چند تا روشن کردم و اینکه حاجی بازی برای 8.5 گیگ واقعا فوق‌العاده است. گرافیکش 8.5 گیگ چی نیست و واسه اون سال خیلی چیز خفنیه. واقعا راکستار همیشه جلوتر بوده. بذار رکترش یه تستی خب مسعود افتاد رکترش یه تست کنین. نمیشه بولش داد اشوام چه رکتری ایول بشه من برو تو ببینیم. اگه خواستید واکترو اینو با هم میریم پایم چون خودم هم 100% میرم. آقای مارسون بیا اینجا. شبیه آنکل زهرت دور آنکلیه؟ نمیدونم نه تو باید جان مارسون باشی بعض اوقات من جیکم نه نیستش. یه رفیق بلک واتر که منو استخدام کرده که باهات باشم. من اونا چیزه اونا دوسته من نیستن. من خوشحالم ملاقات باشه با جیک. من یه اسب دارم که اون
بیرون بستمش، بیا که بریم. صدا بیرون میشه چیز دیگه، بستمش نمیشه. نمیدونم چه جوری بگم، اصطلاح فارسیش هم پیدا نمیکنم. فال جیک تو ده هورس، جیک رو دنبال کن تا پیش هست. اوکی شهرش بالا گرفتی و ازم کاملا وارد کنم. خیلی خوب اصلا بریم. چقدر از تو پوینت میره؟ دلش به چی میدوه این اصلا من میدوه؟ به شیفت نمیدوه برای من. تو اسپی یا هوز بود فست تب. شیفت رو باید تب بزن. آقا این چه کاریه خوب. نه باید یه بار بزنی که کنم تب. خب چیکار کنم؟ So it's Fort Mercy you want to visit? That's right. Ain't taken nobody up to the fort in a long time. Strange place for بعد a شیفت relic رو باید on a بزنی. visit, if you don't mind me saying. چیزی رو کنم نگهداری هم هست نه باید بزنم نگهداری هم هست. Are you planning on spending any time in Armadillo, Mr. Marston? پلنی دارید اینجا چه دوری چیزی؟ نه من پلنی ندارم قرار نیستش که اینجا female company, you can do a lot worse than Armadillo. Fine as cream gravy they are, not like thieves landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with. I'm a married man, I'm afraid. من ازدواج کردم آقای فلان. جدی میگی فلان داشت میگفت یاره خیلی دختره هاتی داری که همش مستن و فلان بسارم. آقا من متأهلم. مردیم که زن دارم. ببند دوست چه. Yeah. So it was the marshal who hired me. خب مارشال منو استخدام کرده. Says he got a telegram from some Blackwater big bucks asking for a guy. I guess it's none of my business. That's right. بلک‌واتر کیس لیسیس و کارا داره که جانم بکنه. گنده که بکنم منظورش میشه دیگه. آدمی که میخواد اینجا دست آبیار بیاره. You ain't very talkative, are you? خیلی اهل حرف I'm just نیستی chewing the dog, mister. It's how I am. I don't mean nothing by it. Trust me, there's things you're better off not knowing. برگشت و سینگ گفته جدو من خیلی حرف میزنم و فلان و اینا و جانم نمیدونم چی گفت کشم You don't look much like no Blackwater fella. That's مثل اینکه because I خیلی ain't. عشق I'm being بلک‌واتر honest, رو I don't نداریم. care much for those highfalutin big بذار city صادق باشم types. من خیلی Not این much چیزا at all. اهمیت Blackwater ain't much of a city. More of a بلک‌واتر town with خیلی شهر delusions, نیستش but بیشتر no, یه me neither. شهریه که توهم چقدر هوا A گرمه fella تو told me he was out in Blackwater a اتاق few months back and saw one of them newfangled carriages without horses. اتاق من Is that می‌خوره به so? And you wind them up like a گرمه top. Damnedest thing ye ever saw without the aid of liquor, he told me. چقدر Times are دورش changing fast. بده That's for sure. چه خبره من یه دارم بازی سوی چیه این چه خیلی I'll tell you, کرده Mr. Marston, those coyotes eat better than I do. Almost there, Mr. Marston, just over this hill. این چی کار آها چرا خب باید این کارو کنم من الان همچین زدیدی چرا باید پشتم بخوام بکنم یه ذره دوربین بازی رو نیستم خیلی دور کرده دوستش هم اینی جی تی ای و ردد و اینه ذره نزدیک‌تر کنم این همون جایی نیستش که میریم سراغ چیز Listen, mister. This here is what's اسمشو left of یادم Fort Mercy. رفته Some gang rode in and took the place over. So I understand. چقدر کیفیت صداش ولی This is کنم where we part ways, friend. این جایی You که از have هم yourself جدا a میشیم good time. امیدوارم که زمان خوبی اینجا داشته کیر خبر هرون ساده سیکلی کن بابا تا نزدن کلیک کنم کس خود کس ماشین یه ذره کیفیت صدا خیلی پایینه اصلا هم نمیتونید بگید خب رپ داره با اون سا جی تی سن آندریاس و اینا کیفیت صداشون بهتره او چه باحال میپره خیلی پرشش باحاله خوشم اومد اینجا بکنم همون جایی که بیلو گیر میاریم بیل بود دیگه اسم رو یه ذره یادم رفته باورتون میشه آره بیل بود و بذارید دارم از صدا رو چک کنم من احمق بچه صدای بازی اشتباهی برده بودم بالا به جایی که بیارم پایین و بخشای صدای یه ذره کم بود نسبت به بازی الان دیگه باید درست شده بشه و اوکی برو بریم ببینیم آخه میدونی هر بازی صداش فرق داره جی تی 3 یه جوره بعد یه جور باشه این یه جوره
سر همین یه ذره باید چند بار آدم تست کنه ببینه. بیل، آره همون بیله گفتم. بیل من اومدم برات، یعنی برای تو اومدم. آره ویلیامسن، همین الان بیا بیرون. بیل ویلیامسن همین الان بیا بیرون. بارا همین الان گم شو بارا جان، مجبورم نکن بکشم. لازم نیست کسی رو بکشه بیل. او تو باید فکر کنی که من دیروز به دنیا آمدم. همیشه فکر میکردی که من یه احمقم. این انصاف نیستش بیل. تو برادر من بودی، میخواستم تو رو نجاتت بدم. برادرت من احتیاج دارم که نجات داده بشم. بیل خواهش میکنم، هممون رو قراره بکشم، میتونم نجاتت بدم، میتونم کمکت کنم. تو هیچ وقت نمیخواستی قدیم نجات بدی من، فقط میخواستی که خودتو نجات بدی. اینجوری همیشه به نظر میرسید. بیل خواهش میکنم که به این فکر کن. تو ایمپلور حالا نمیدونم چیه. ایمپلور نمیدونم. تو همیشه کسی بودی که از این حرف فنسی میدادی. فنسی بپرس. ولی الان دیگه اوضاع فرق داره جان. من حالا تو قدرتم، من حالا میتونم کارت کنم. دیگه داچی نیستش و دیگه توی نیستی. تو ردتو هم یادتون باشه همچه بولیش میکردن دیگه. حالا ایمپلور رو گیری دادم بگم. من بهتون میگم که شما برو برگرد و به اونا بگو که سری بعد یه آدم خفن‌تر بفرستن، آدمی که بیشتر تاثیرگذار باشه. آها کیل شد. وای چقدر کیل شد جان بدبخت. آره یه تیر دیگه هم نزن خلاصش کن. اینجاش خورد 100% مرده دیگه. آخه تیر خورد هدش. داداش خب یه تیرم میبرم اونور بزن دیگه. یه کلیه‌اش زدی نمیمیره که طرف. خب بچه بازی تموم شده، شما برام که این ویدیو خوشه. ردپشن یه کمی بودش، 11 سال منتظر همین بازی بودیم و اینکه آره بازی قشنگی بودش. هیچ کم کشیک نمیده اون جلو، نه عجب پایگاه خفنی داره. پایگاهی که توش بیل را بدن توقع بیشتری نمیشه. واقعا ایدیتی بیل یه دونه تیر داره تو کلیه رو هیچ کم اینجا وسط کشیک نمیده. واقعا آفرین، قد کسخله‌ای هستی. خیلی خوب تموم شد دیگه بازی. جانم مردش و احتمالا دیگه حالا بریم رو جک مارس. Stop saying bullshit, you're not funny. Saving new friend old چی خب آوردم ما رو خونمونو. چی با خودش فکر کرد اصلا شد کشید جدی. ددای فکر کرد سر ددایش فعال نشد. خب تو زنده ای اینجور به نظر میرسه. خب چه حسی داریم؟ کلمه مؤدبانه‌ای براش نمیدونم. من میدونم احمقانه کلمه مناسبیه. چی کار میکردی اینجا؟ من داشتم کار احمقانه انجام میدادم. خب اوکی میشی. زمانی که نمردی دکتر گفتش که خوبی، چند روز پیشینا خوب میشی. $15 هزینه برداشت. من متاسفم بانو. بعد من اونجا بریم کردید که بمیرم. میخواستی بمیری یعنی همین فقط؟ برای این اومدی این هم اصلا پاره کردی خودتو برسی اینجا که بمیری آقای جان مارستن هستم. بله میس بانی هم هستم بنده. نمیدونم. خب چی کار داشتی میکردی؟ فقط میخواستم به آقای ویلیامسن یه چانس بدم، یه شانس بدم که به اون حرومزاده قدیمی. نه خیلی قدیم قبلا میشناختمش. اون چجوریه؟ مثل تو. حالا دیگه نجاتمون دادی دیگه پدر ما رو در نیار. کلاش اومد اینجوری کنه گفت کلام کجاست و احترام اومد اینجوری کنه که کلاشو گذاشتن اینجا. حالا الان میخوای چیکار کنی؟ پیگیری یا زمانمو یه ذره بگم. میخوام یه ذره از زمانمو از طرف کارهای غیر مهربونانه و اینا انجام بدم. Just like in those penny dreadfuls my brother used to read. Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run. Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later? Help me patrol the perimeter. You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills.
خب میگه که بیا و خرمالی منو کن You دیگه saved my life, I mean. که پول اون Next time, Mr. دوا و Marston, درمان تو بدی. جانم گفت دمت کم که جون منو نجات دادی، ممنونم ازتون. I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly. من به توصیه میکنم که واقعا Bear that in mind. مرسی. همیشه من تو حافظم نگم دارم بکنم بهمون داره توصیه میکنه که آقا به شهر نگردی کسخل بازی در نه رو فلان و اینا دیگه خلاصش همینه. اوکی رسیدیم به اینجا و جوین بانی. اوکی بریم به خانم بانی بپردازیم و ببینیم چطوره. خریدنش خیلی بالا میگم حال میکنم. اوکی here we go to the Mrs. Bunny. Miss Bunny. Mrs. to Miss. Mr. Marston, I back am in the land of the Marston. living, I see. برگشتید Figured it's همون about جایی time I که من started paying back that فکر 15 کنم الان یه وقتشه Well, که no time to 15 دلار waste. رو بدم. Horses خب are saddled up زمانی over برای هدر دادن نیستش. بیا که اسباب میتونم برم تو خونتون سرکی بکشی. ولی میسپانی هم خوب چیزیه ها. خوش آمدم میسپانی. ببخشید نمیری میسپانی میشه ذره تندتر برید بنده کار دارم There's the بعد برم. foreman's office. It's Right. also where we lock up good-for-nothing outlaws such as yourself. بله. I'm happy enough with my current quarters right now. یه Mr. مثل اینکه Farmer. اینجا جاییه که افرادی مثل تو که به قوانین اهمیت نمیدن رو میندازن. Still ride a horse. اگه اشتباه نکنم. Let's make a tour of the ranch so you can get your bearings. اوکی. Yeah. آف درد میکنم. When you are riding close to campaign الان من تند میتونم برم. To your right is the general store. You won't find Parisian high fashion, but it's داره good for شهر the رو بهمون essentials. معرفی میکنه. Very یه استوره convenient. با I میتونی don't think چیز I've ever seen a ranch with its own store before. این چیزا چه اینه فرمون میچرخونه اینجوری میچرخونه تنها برای ذره. And here's the corral. This one's for the horses. What do you think? اینجا هم برای اسباس چه But فکری it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now where'd you get احساس such an کردم idea? First بیشتر اسب impressions are hard to بدوزی. erase. خیلی کل جملاتشون چیزه جملات خودمونیه واقعا That's باید the سطح train واقعا station. باید باید Things sure have changed. اینجا since ایستگاه the line finally got قطاره. finished, اینجا bringing in میتونید یه all سری sorts of new چیزای folks like انجام yourself. نشده رو Is انجام that such a بدید. bad thing? Change is only good when it makes things better. داداش انقدر حالا جملات سوسماسی نگو بری کارمون انجام بدیم. باید دیکنم بعد اول بازی جملات فلسفی سنگین بیان شروع کردم. کارو کسچه نگو درد. That's the barn over there. Paul built it himself Right. when I was just a little girl. وقتی یه دختر بچه کوچیک بودم بان اینجا من تجاوز اینو گفتش. حالا شاید شما یه And چیز here we دیگه are, back at the house. Let's کسخولی stop for a چرا while ما رو before we دوباره head out نگه on داشتی؟ patrol. You'll get no complaints Gotcha. from me, Miss McFarland. گفت بیا قبل اینکه دوباره بریم بیا اینجا یه نگه یه ذره وایسی. چقدر من راه رفتیم که اینجا وایسیم حالا. میخوام رو تفتی رو بکشم. برو ببین داره به دستور من میره. برو جلو برو. ببینید میبینید بازی رو عوض کردم. برو برنگردی برو. اصلا خواهی ندارم تیر بزنم میشه فیل نمیشه نمیشه که به این تیر بزنم. This is how you repay me for saving your life? ببخشید من نظرت خجالت کشیدم چی ناراحت شد ببخشید. خب اینجوری جعبه منو پس بدی زندگی تو نجات دادم جعبته چیکار کنم بعد اونجا برم خرید چیکار کنم What the fuck am I doing خانومه Ride the horse چی؟ هیچی باید ببندیمش اوکی Well, are we going inside? بله خب میریم داخل. آره من که از اول میخواستم برم داخل سرک بکشم خودت نداشتی بفهمید ناراحت شد دفتیر کشید. How about a cold ولی drink? چقدر خفن که طراحی کردن این داستانو. میبینی همین جزئیات ریزه ها که بازی رو از یه بازی خشک بودن و اینکه یادت بره که این بازی در میاره. حتی ام پی سی هاش هم اینقدر خوب طراحی Mr. شدن. Marston? خب نظرتون راجع به یه نوشیدنی خنک چیه آقای مارستن؟ Thank you, ma'am. ممنونم Shot that riding a خانم. horse seems to take it out of you. I could use a rest. Sure. شما Come on in.
I'll show you the house and then you can sit for نیاز دارم یه ذره استراحت کنم. این گفتش گفت آره حتما بیا تو، میتونم یه جایی رو بهت نشون بدم که میتونی یه ذره بشینی. ممنون. گلوم خوش شدم ولی اینا حرف میزنم باید ترجمه کنم. وای پاره شدم. Mr. Marston, خب دوستان نشستیم remember me telling شما. you about the trouble we've been having with خب آقای مارسون یادتون میاد گفتم یه درد سر داستانی داریم rustlers and با other اون آدمای بیرون و فلان و Will you اینا. help me keep watch on the property line? گفت آره یادم میاد. خب کمکم میکنید که بخوام دخل اونا رو بیارم و I want to فلان see و just who اینا. is trespassing میدونم بچه دقیقا اینا رو نمیگه، معنی کلیشو دارم میگم. on our land. This is a fine weapon. این خیلی Come, از let's head طرح out. باحالیه. The country is really beautiful at around this time. این سری دیگه قشنگ قراره که کشور خوشگل بشه این دور و بر. یعنی میگه که قراره دخل این Ready, Mr. Marston? پدر سگا رو Let's mount بیاریم. up and patrol the ranch. آماده اید آقای مارسون؟ وقتشه که بریم و این اسبا رو از همه چیز در بیاریم و بدیم پارش کنیم. رنج میدونم این بستن میشه دیگه، بکنم بستن به این چیزا. اسم فارسیش هم خود نمیدونم این چیه. بدبختی اینه. Let's go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again. خب چشماتو باز نگه دار و دوباره سعی نکن که خودتو به تیر خوردن بدی، خودتو به گاو بکنی. Let's go. Thank you, Mr. Marston. ممنون I آقای feel a lot مارسون. happier someone's along with me. خیلی I feel a lot خوشحالم که happier now I got a یه نفر کنارمه و داره همراهی میکنه. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should خب make quite a با team. تفنگ شما و حس زنونه من میتونیم یه تیم خوب بشیم. من زن دارم، به من نزدیک نشو. البته نمیدونم اوکی هم هستش. حالا Come on, boy. اسم کارگری ردپشن چرا یادم رفتم. ابیگل خانم Look, those damn rabbits are at the crops again. Get down and give me a hand, will you? این وسط حالا خرگوش چی میخوای؟ به خرگوش چی خواهی؟ بکنم محصولاتشو دارن کار رو میکنن. Let's see that rifle. I want a couple of these for the pot. ای وای Kill those little varmints. گفت چند تاشون رو بکش برای سوپ بکنم بکن. داداش گناه دارم بابا، رحم داشته باش. چرا حیوانات خدا میدونم. آخه Much obliged for the help. Them rabbits can be wily little critters. Let's mount up and patrol the property. داش گفت حالا این خرگوشا میتونن ببینم جنازه‌شون که تو میخوره خرگوشا بهشون بزنی. در این حد طراحی کردن نمیره عروش حالا نمیره. پیش بزن یکی دست کنم. نه فکرم تکون نبوده خیلی سفت و خشکین سنگه. حالا باید We should keep moving. There's still a ways to go. بعد به راهمون ادامه بدیم. هنوز راه مونده که بریم چه چیزی. اگه تند بریم خیلی ممنونتون If میشم. it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crops. It ain't never easy اگه living بقیه on land نباشن like که this. بدوزن Maybe you should ماشاءالله move to a خرگوشا big هستن city. که به این Become a کارو lady of leisure. Damn coyotes are back! We can't afford to lose any more livestock. Kill them, Mr. Marston. خواهیم کویک وای اینا چه شد یه حالت بیباهترن این کویکاته چیه بنده خدا هم داره میکشه. Mr. Marston. آفرین عجب شات قشنگی آقای هست. افتادیم حیوان بکشیم. Come on, they're headed for the chicken. Follow the fence. مثل شبیه حیوان داریم میکشیم. بهتر دیگه. That coyote won't be back. آخه اوه فرار نکن. یکیشون هم اینجاست. Damn coyote! برو دیگه. Well, we got rid of the coyotes. I just wish we'd این saved all the اینجاست. chickens. Come on, I'll show you the way to your ولی room. من اونو دیدم خودم نزد. ایناش این کایوکیه دی کایوکیه. ولی نمیزنمش. گناه داره هیلی. You know, you can actually handle a rifle. میدونی واقعا میتونی یه رایفل رو از ست Maybe بگیری. Bill Williamson did get lucky after مثل all. اینکه بیل Luck شانس didn't really come آوردش into it, واقعا. miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. آدم But خیلی don't think به I درد forgot بخوری what brought you هستی here. We'll do whatever we که مثلا محافظه همچین جایی مثل خونه من باشه و اینا ولی خب فراموش نکنم تو رو سر چی I آورد. sure appreciate that, Miss McFarland. من واقعا خیلی ازتون ممنونم خانم بانی بود. This is you, Mr. Marston. این شما ای آقای بکنم خونه شما باشه.
اون خونه ماست ظاهرا. Thank you for your help, Mr. Marston. ممنون به خاطر Makes me kinda کمکتون happy I آقای saved your مارستون. life. خوشحالم Get some که sleep and I زندگیتون رو will see you نجات in the دادم. morning. Good night, Mr. برید یه ذره McFarlane. استراحت کنید، صبح دوباره میبینمتون. ممنونم خانم. گلوم خوش شده. خب ترجمه کنم. گوشتی نویسه بازی بیاد من راحت شم. If you sleep will wake. آقا میگه هر وقت بخوابی 6 ساعت بعد بلند میشی. و اینکه همچنین میتونی یه سری عموهای اضافی و اینا هم از همین اتاقت برداری تو همین صندوق که هستش. اوکی. خب جایی نداره سیف کنیم، فقط اوتو سیف داره بازی. خیلی بده. یه جا پشتش سیف میتونستیم کنیم. خیلی بده آجی. و اگه یه دیگه ریکورد نشد یا هر دیدی ببینم نمیذاره اینجا. سیف گیم. بخوام سیف گیمش بذار سیف گیم خودم بکنم نه که خودت بکنی. آره چیه مگه همچین میترسونی آدم. چرا چینج میتونیم لباسمون رو عوض کنیم. او همه اینا رو داریم؟ نه درک باید کرد. این الان چیه یوز ناو اینو استفاده کنیم ببینیم. واه او خوشتیپ کردیم. به هیچ کدوم نداریم نه. لباس هم کلیه، یعنی تو ردت نیست بتونیم خودمون ترکیب کنیم. من اصلا خیلی خوشم اومد. همین بریم. به تیپو نگاه. خیلی خب بریم ببینیم چه خبره بود. تیپ هم خوشگل کردیم. صدای بازی خیلی رو مخه چیزیش اینکه صدای آهنگ بازی یه ذره زیاده و داره خراب میکنه کارو. ساوند افکت هم موزیک رو یه ذره بیار پایین. یه ذره ریکورد نویز میندازه. یعنی صدای دیالوگو پایینه ولی صدای آهنگ انقدر زیاده من حرفی نمیزنم نمیگفته. خب برو بریم ببینیم اینجا چه خبره. نمیدونم چرا اینقدر هوا گرمه تو اتاق من. میدونم شوفاشخونه کیری این وسط. Oh, Mr. Marston. آقای How are you مارستون doing today? امروز چطوری؟ I'm خوشتیپ well, Mr. نکردم. McFarlane. Thank you. How are you? Well, Wow, I'm fine. خانوم. Thank you. من چقدر فاین تانکیو خایمالی چقدر میکنه. یه ذره حرف بزنید. من ممنونم. نه من ممنونم. نه من ممنونم. نه من ممنونم. خب حرف بزنید دیگه. گاهی دیدم. How are your ribs? Fine. A little sore, but برای تعجب نیستش چجوری من انقدر خوشتیپ کردم. بچه‌م چرا چاقون باگ از کتم زده. apart from a couple extra scars, اینجاش it'll be نمیگم nothing اون که happened. تیزشون. Good. Come خوبه. in, come in. بیا تو. You know, you never did tell me how you met that Bill Williams. میدونی این چقدر من نگفتیم بیل ویلیامسون چطوری دیدی؟ چی ازش No, از miss, سر I did میخواد؟ not. نه Well, خانم why من not? نگفتم. If you خب don't چرا mind نه؟ asking. I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling. ممنون میشم اگه ازم همونطور که ازم نپرسیدید بهتونم نگم فلان. See, it's a complicated and یه somewhat چیز pathetic خیلی tale, and طولانی by و telling پیچیده‌ای you, که not only بخوام would I be بهتون putting your بگم life in danger, but و اگه بهتون نگم بهتره زندگیتون تو خطر میفته بهتون also بگم. threatening the lives of some people that I hold very dear. I apologize if I seem to be prying. من معذرت میخوام اگه And بکنم I apologize for my reticence. منم معذرت میخوام Hope you اگه believe me when I گستاخی say that it's کردم. simply out of respect for you. امیدوارم که باور Of کنید من course, براتون Mr. احترام Marston. قائلم. I معلومه آقای understand that a مارستون. city dweller such as yourself likes to have some exotic secrets, so us country folk are impressed. بله. I'm no city man, miss. من Yeah, but I saw آدم you get شهر on the train at نیستم. Blackwater. You with those خانم gentlemen in فلان. bowler hats? شما با اون I'm still آقایون no بودید city که But I کلاه bet you can't خفن ride, دارن Mr. اینا. Marston. ولی به هر حال من آدم شهری نیستم. ولی به هر حال شما میتونید، من مطمئنم که شما میتونید حسابی خوب Make برونید. money from a lady, miss. من خیلی Oh, you won't be. متنفرم I'll که race you right now. If it makes از you یه happy. خانوم پول We'll بگیرم. تیکه انداخت. قشنگ بود. برگشت گفتش که من شرط بندم که میتونی از سواری کنی. یعنی یه جایی گفتش نمیتونی همچین چیزی و اینم گفتش که خب من بعدم میاد از یه خانم پول بگیرم. یعنی گفت شرطو میبازی. گفت باشه میبینیم حالا. بریم ببینیم. چاقو میدید از کتم زده بیرون. All right, I'll show you how we ride around these parts. من بهت نشون میدم که چجوری این دوره باید برونی. برو بابا سیکشتیر کن. برو آشپزخونه. مدگل اگه داری این ویدیو رو میبینی فاک شو. آره من فمینیست نیستم. خب برو چرا حسبه. خب On the count هنوز of شروع 3. نشده بود. با شماره من شروع میکنیم. 3 2 1 برو. I trust you're not gonna be a gentleman about this. امیدوارم جنتلمن نباشی تو این داستان. Let's go. ببین همه توانم رو میدارم خانم فمینیسته. Oh, crap. What the fuck؟ چرا اسب رم کردش؟ آقا بازی با تو نامردیه. اسب رم کرد.
مثل اینکه آجه زیاد بهش اینجوری میزنی بره رم میکنم. خب به من میشه قبلش میگفتی الان داری میگی؟ خب کشی گزینه چیزی داشت. اون آبی هست فکر کنم. اون بهتر پایین فکر کنم رم کردنشه. بابا جونه باب فیل شد. شک نکن فیل شد. از آتیش شاید میترسه. از آتیش میترسه و چی؟ برو دیگه. چقدر کنترل هستش رو مخ خدای ردپشن کجاست؟ کنترل هستش واقعا مخ. چه وضع شد؟ ای باید شیفت رو همینجوری بزنیم بار میستیمش. داداش اونقدر اختلافی نداریم قصه ننک حرومزاده است به مادر. On the count of 3. 3, 2, 1. اوکی فهمیدم I چیه. trust you're not gonna be a gentleman این about نباید this. چیز You شه. don't know me at all, Miss McFarland. نه به اون قرمزه برسه. I have got you now. Wait for you to catch up. هرچی که استش هستش. باید مثلا لحظات آدم نگرد اینجوری کارا هری کنم. چقدر گوزی میکنی جان. اون پشتالت چطوره؟ چقدر تیکه داره دارم سوت بایدم. چقدر من ابیگل رو نمیخوام اصلا میزنه خوشمون You still think you're gonna win this, don't you? واقعا هنوز فکر میکنی که اینو قراره ببری. اینقدر گنده گوزی نکن. Let's pick up the pace. باشه چقدر دیر میزنی جان. نمیام دوبله کنم قاطی میکنم. خفه شد دیگه داری. McFarland. خفه شد جان. Let's go. تموم نمیشه این ریسشون. بفرما ایزی پیزی. آی دستان خیس شد. Easy now. That was fun. خوش گذشت. فان بود حتما. You know, you should go pay the marshal a visit in Armadillo بعد حتما بری به sometime. مارشال یه سری بزنی. مطمئنم میتونه کمکت کنه که به دخل سینما بیاری. You do من whatever باید این you کار رو think is best, بکنم. Mr. Marshall. هر کاری که دوست داری انجام بده. هر کاری که فکر میکنی بهترین کاره رو انجام بده. اوکی کارم کرد میشه. خب بریم یه سیوی بزنیم ببینیم متوجه چه قراره. استور هم داره. ببینیم استورش هم نگاه بندازیم. ببینیم استورش چه خبره. Hi there. I got nothing but good, honest product. چی یعنی اینو؟ Why, thank you. خب برو بریم خونه‌مون یه سیو بزنیم و چه یعنی آب پس شدم خیلی اینجا گرمه. لباس هم حالا نگید چون همچین لباسی پوشیدی این نازکه فرقی نداره. با تیشرت هم همین بود وضعیتون. تو نفسم اصلا یه فرقی که میکنه من اینه که زمانی که ریکورد نمیکنم پنکه منکه میزنم اینجا اینقدر گرمه دارم خفه میشم. ولی الان پنکه نمیزنم چون کیفیت صدای خودم و بازی که نه ولی کیفیت خودم خیلی متناسبش. آره یه ذره همین اصلا اینقدر گرمه حالم خوب نیستش نمیتونم تو وقت بزنم. اوکی برو ببینیم یکی میشه چطور. Mr. Marston, how are you? Good, Miss نه McFarland. اینو How are بچه you? کنم ازش I'm آب well. نیست. Would you mind riding with me to Armadillo? I've got میایید some با من بریم supplies that I could do آرملادو. with یه the سری company. اونجا You مهمات can take the نه. reins. آره It wouldn't مهمات do for a terrifying bounty hunter such as yourself to be seen driven around by a woman. گفتش که اونجا یه سری کارا دارم که تکلیف خواهی ندارم برم بگیرم. مثلا یه آدمی کله بندی کیرگلفت مثل تو میتونی کمکم. همینو گفت دیگه بخوام زمان خودمون. You're looking much better considering you were almost به نظر buzzed food a بهتر couple days میاد. ago. I have you to thank for that, miss. So just بعد از tell شما me, تشکر have you کنم needlessly خانم. risked your life since we last spoke? No, miss. I have تا به not. حال Well, زندگی تو that's دوست نکردم. relief. Perhaps there's hope for you yet. I wouldn't bet on it. Oh, there's always hope, Mr. Marston. You can't be a rancher in this kind of country if you don't believe that. An admirable attitude, miss. I suppose so.
I can't think of any other way to stay sane, to be frank. اینجا هم اسباش رم Have you ever given میکنه. up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. It's not really something I think about. A peculiar outlook. I can't really say I understand you. I میتونم can't بگم always که say I درکت do either. میکنم. Oh, don't be so deliberately enigmatic. I'm not, miss. Yes, این بازی you واقعا are. احتیاج You به are being زیست‌سازی deliberately داره. سخت obscure بود as a برای substitute for having a personality. I just know there are two theories Hey, of back arguing to with the women, point. and neither one works. I'm not even going to dignify that gibberish with a response. یه ذره حرفاشون حرفایی که میزنن خیلی مثلا من الان میگم سلام You never بچه did tell me چطور where you live. هیچ وقت من Small نمیشه home چیزی enough زندگی for great کردی planes. A farmer? یه کوچولو تو فلان یه کشاورزی And at منم what point during your day of hunting? منم چیزه ملکه اینجا هم فلان فکرم داره مسخره میکنه میگه تو کشاورز نیستی داری کسشری Down outlaws, do you find time to raise chickens? یه آدم قانون شکن هستی تو کی وقت کنی که Guess I'm kinda new to it. You're telling me. So who's looking after this farm of yours right now? الان کی مراقب Well, he's not my uncle. چیزته As far as که مراقب همین مزرعته گفت مای آنکل که گفت البته آنکل من نیستش عموم ولی عموی من I know, نیستش just an old dog who's as فقط lazy as a یه lizard رفیق on a hot قدیمی day. که Got a fella laboring under the سخته delusion that هستش age brings اما with آنکل it. به تکوی Sounds like the perfect person to leave in charge of your بله entire آدم خیلی livelihood. عالی Go way back. خیلی And تند I didn't have a lot of choice. I'd be getting back there if I was you. That's what I'm trying to do, miss. آنه نیست چقدر دروجی مثلا دیگه بودن نمیاد 40 دقیقه است سره دارم این چیزی نمیاد ترجمه How well do you know New Austin? I don't. راستین Talked چطوری about coming میشناسید down here many نمیشناسم times, but never made it. Who's خیلی we? اومدم اینجا Me ولی and the خیلی folks I نرفتم پیشون used to work with. Yeah, New Austin. The last real outlaw country. Where the old ways still hold true. بیا تو رو خدا خفه شید دیگه So this is آبا هم تموم Armadillo. شد Manhattan it is not. But it does okay for آه us. خدا Most important thing for you right now is getting yourself into Dr. Johnson's office to purchase some medicine. الان مهم اینه که بری پیش اون دکتر رو برای خود Thank you, miss. دوا I'll pay you بگیری back. I'm من sure you میخوام shall. The بهتون doc's پول a good میدم fella. مطمئنم He این saved کار your life. میکنی So be polite. دکتر آدم خیلی خوبیه زندگیتون Meet me in نجات front of داد the لطفا general باش store when you're مؤدب done. باش و وقتی کارت تموم شد روبروی همین استوری فلان منو بیار مال خود Not feeling ill, I hope. Need some laudanum? You need something for that gout? Any meds, laudanum, adrenaline, or pills? Come see me. خفه شد دیگه Southwestern Railroad says more. البته گفت خودتون مؤدبانه رفت اوکی مدیسن آره میگه بقیه چیزا رو میتونی بگیری با بی هم اوپن میشه و میتونی بخوری Well, thanks Oh. for driving me. ممنون It که was با من nice to be able to روندی enjoy the view for once. And a خوبه little که company never میتونستیم hurts با now هم and دیگه again. اینجا رو ببینیم You're more than welcome, miss. Least I can do. این کمترین کاری بود که Thank میتونستم you for the براتون medicine. بکنم خانم Why ممنون don't you have a بابت look around دعوا. Armadillo? You can always take a stagecoach back to the ranch later. I might just do that. چقدر گرم و تشنمه دارم Try میمیرم not to get yourself shot. I won't be around to درکم save you خودتو به this تیر time. خوردن و اینا ندی این سری دیگه نیستم بسه آجی 40 دقیقه گذشت گویدی انقدر من که انداخت منم پوستیسیتو کردم خواهی مالیتو کردم گفتم دمت گم ببخشید گو خوردم چاکرتم نوکرتم چقدر دیگه من سرمو اینجوری کردم دمت گم نجاتم دادی کیرم دهنت نجات نمیدادی نخواستم 40 دقیقه از من میگم میست تانکیو میست تانکیو میست تانکیو دل نمیکنه هی تیکه میندازه بی احترام بی احترام بس دیگه آقا مرسی در نجاتم دادی چی کار کنم اوه سیگارو چه لاتی روشن کرد تو صورتش روشن کرد میشه اولت بدم سیگارت بیفته از دستت یه نخ دیگه روشن کن سیگار نکش خوب نیستش مشروب نخورده داشت خوب نیستش بنداز از دستت بنداز از دستت مشروب ببین 2 نفر رو نجات دادیم این اشرف یه گوشه نشست اینم مشروب خوردن رو برکن کلانتره ستاره داره چرا نخور آقای کلانتر نخور من خونم میخواره خوبه اینجا کیه خوب نداره اینجا گنده نداره گندلات خوش تیپه ای چیکار میکنی گفت کردش با تو فشن the fuck روح در اینجا رو بکن بیدار اینجا رو بکن
من قماربازی $25 میکنم. جای سیف کجاست؟ من اینجا اومدم سیف کنم. قماربازی نمیکنم. شمشیربازی نبود. خب جای سیف کجاست؟ من پیدا نمیکنم. فکرم طبقه بالاست شده. به پیانو لایو هم داریم و بازیش خدایی برای اون سال خیلی بازی خفنیه جدی. $50 باید بدیم. پولم کجا بوده؟ چقدر پول دارم اصلا؟ نه بذار جیبت خیلیت بده. چقدر کله ایگون اینجا بس کرد. ببینیم برای عجله دارم. خب برو ببینیم چه میشه. نه اینجا داریم کوشش شد سیف کرد داری نمیشه. خب بریم ببینیم این روبرون چه خبره. و هی تو کله ما ببین چیه یعنی چی؟ خب چرا باشه بریم دوئل باید کنیم. اوکی بابا آهنگ رو من نرینم دوئلشو بلد نیستم. عجب کله خریه طرف آجی نرینی دوئلشو بلد نیستم. یا هم اکسیت پرس اکسیت. نه توتوریالشو بهم یاد بده. درات یوز اکتیویتی موزی نه شو گویدیم که پشمو. نایس ایوه داداش مادرت گویده شدش که بذار روتت هم بکنم. بکنم دیگه به اینا احتیاجی نداری رفیق. اوی کلشه این؟ اوی کلش رو نگاه سوراخ شده پشمان چه دیتیلی. ننش گویده شد. اوکی خوشم آمد. ردت تو خیلی دوئل نداشتش ولی اینجا مثل که ظاهرا داره. خب اومدیم اینجا زندان شهر فکر کنم. ببخشید یه ملاقاتی داری یا اول فصل. خفه شد تو چی میخواد؟ اسم من جان مارستونه. تو میخواستی با من حرف بزنی؟ من خفه فکر میکنم چرا؟ بعدم جفتمون با قانون سر کار داریم. بابا کی هم دهنه دقیقا توف نکن دیگه خواهد کسته کیریه پلشت. You that fella from the train company? تا همون رفت که اصلا فکرم تا اومدین. نه Marsher. ریمستر You them one of them Williamson boys. فکرم پسانه بایمستانی آروم باش بشدی کنه به خواهش میکنم بشدی کن. اینجا چه خبره؟ ای بابا این سلام دادنه. مارس کنیم کیره خر چی کار میکنی نقد گرتون چلکته Williamson boys. یکم پسانه بایمستانی من از اون احقا اینا نیستم. جان پولت چیزه گانتو بیار پایین تفنگتو بیار پایین. این بنده امیدش این بود شلیک کنن نزدن. 5 تا الان خیلی توف کردی از وقتی که من به سلام دادم. چی تون گله کیرم کنم تو گلت باز چه قشنگ گلت یو همه رو بریزی بیرون پدر حتما از بلک واتر دیگه. بله آقا این به نظر نمیخوره خیلی آدم باوشی بشه ولی وفاداره. یه دقیقه برو گم شو بیرون جان. Yes sir, Mr. Johnson. حتما آقا جانسون کن این تو چاق با گلو باز کن میخوای کیرمو باید بندازم باز شه قشنگ میدونی یه ذره عقب جلو کنم پدر سگ برو سیکتیر کن و تو به قرن کافی هم دوستانی پایین دونم به نظرم چیزه کلاس بچه همون پایینه برو سیکتیر کن اونجا برو اونجا دفع کن. خیلی خفن کله کیری
من اینجا هم که بیل ویلیامسون رو بگیرم و بکشم. پیر خر. میتونید به من کمک کنید؟ چی دیده؟ Of course, Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. البته ویلیام ویلسون و اینا تصمیم گرفتن که کمپشون اینا رو بیرون از شهر من بزنن. خب خوشحالی که اون بیرونه. من خوشحال نیستم ولی اهل خودکشی و اینا نیستم. من کارم اینه که این شهر رو سیف نگه دارم، در امان نگه دارم، نه که بتونم کل این سه تا کشور رو در امنیت نگه دارم. کانتری من ازش هم شهر رو سیف کنم. باز الان که حرف زدی باعث شدش که یهو یادم بیاد که اوه میشه زبون هم نمیکشید. Well, I'm sure you and your fine friends have enjoyed spending your time running around pursuing noble causes. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. برگشتم گفتش بابا یادم مثل تو رو من چیزه نمیفهمم چرا چه مرگ تنه چرا کمک نمیکنه. اینا گفت من میخوام این شهر در امان باشه، نمیخوام یه جایی مثل جهنم باشه که به سختی بشه توش زندگی کرد. همه دنیا مشکلاتشو داره و من اینجا هم تا کاری که میتونم بدم. چرا چه اتفاقی افتاده الان؟ I got the railway, the people who pay my salary trying to get me to turn a blind eye to them burning down settlements up there. مثلا که تو همین شهر میخوام کونش بذارم. Fox Canyon needs shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders out in the back country. یه سری گنگ ها هستن که دارن آدم کشی میکنن و یه سری افراد هم هستن که تو همون سالن مست میکنن و دزدی میکنن و فلان اینا. میگه و تازه این الانه داریم حرف زنیم، هر روز داره بیشتر هم میشه. خب بذار بهت بگم چه قراره. Let's go deal with them hoods. بیا بریم با اینا درگیرشیم تو این سال. بعد درباره ویلیسیام حرف ویلیامسون حرف ویلیامسون زبونم میگم نمیشه گلوم تشنه هستم میبینم از که خیلی خب پسر تو مثل این که کونت میخواد. خب سالان از این طرفه. یکی از آدم های شهرتون هم دارم راستی ان کردم آیا آفیسه. دنبال کی میگردیم؟ دو نفر. یه نفر والتون برفشم بودم برم آب بخورم. گلوم اینقدر خوشگل یاد دیگه را من کاری که از دستم بیاد انجام میدم. این میشنش هم بریم و این پودکست داشتم من گرمه اینو میمیرم واقعا. همین دارم ببخشیدم زیاد تو ویدیو هی گفتم که گرمه خدا اینا خواستم بفهمید چرا یه ذره یه انرژی هم بدونید دلیلش سر چیه. این همون حرومزاده چیزه اصلا به دنبالش کنم ببینیم به کجا میبرد. خیلی خوب Let's go, Marston. I've been after that son of a bitch for months. بریم مارسون. کجا بدیم؟ این که رفت ویزر یورو آی رفتش. بابا اصل من نمیاد که حالا جونت کی حالا میگه دنبالش کن دیگه. اگه اینقدر که میگی بده چرا الان نزنیم بکشیمش؟ به خاطر اینکه به قانون کمکی نمیکنه و زندش به شب داده میکنه حرف بزنه. این چیزایی که لازمه رو به هم میگه. These boys get around. Wallen's the start, but there's plenty more where he came from. صدا هم باید کم زیاد بشه. خب بذارم میخوای تندتر بیا خیلی از اون فاصله گرفت. اوکی بکنم فیل شد میشه. مثل این که اینجا مهمان داره بهتر رو
ای بر لعنتی کاور بگیر قایم شد تا اون تپه باید بریم مارستون کاورت کردم تا اونجا بریم اینو نباید من نمی پشت نه دیگه البته الان پشتی میشه حالا برو با اون یکی کاورت دارم چطور کنم اینو بردارم حدسم بریم ساری آقا ببخشید کنم چطور این گلورمونو باید بیاریم بی گلور میزنم اینا رو برو چه قشنگ میزنم خوشم اومد عجب رک داری چی تیری فقط رک دادش دیده ها نسبت به اینا انشالله به این کابر بیرید استاد آقا من خیلی فرقی نمیدونم بودم اینا رو لوت کنم یه دقیقه کنار وایسا بزنی مادی فیتر اوی مداره تو بریم کی بود زد داشتم لوت میکردم زد شیر بالا اوکی بزن اینم لوت کنیم بریم روزا میگم بزن این مالی فیته واقعا انا احتیاج داریم لوت کنیم خیلی خوب احوه زنده ای شما و بکشمت اشمون داری جون میده نه نمیشه پشتش چیکارش کنم بکرم اینقدر بازیش طبیعی که وزیشون نمیدونم شاید بعدی نبود مثل به زودی میبینم اتون آقای ماست اوکی اینم از این خدا یک ساعتی شدش که اوکیه حالا بگیم 59 دقیقه اینم شده باشه هر سیو اینم از این و اینی که سپاسگزارم از شما که تا اینجا ویدیو رو دیدید بچه ها من دمتون گرم مرسی که حمایت میکنید خیلی عشقید لینک دونیت این پایین هست اگه کساتون خواستید میتونید دونیت کنید و اینکه لطفا کامنت بذارید لایک بکنید و اگه ستوی چیه اگه دوست دارید که پارت بعدیشو ببینیم کامنت بیشتر بذارید یه ذره حمایت کنید پارت بعدیش هم حتما میریم خودم دوست دارم این بازی رو برم چون تا به حال میگم بازی نکردم و همین خیلی عشقی چکرین تو ویدیو بعدی خدا